درود صدف به جان، به به، مشتاق صدا شما چه دیدار، ارادتمند، قدمتون قربانشون. کجایی مبارک به شما آقای آمریکا. رحیم؟ قربونتون برم، ما مرسی. دورادور زیر سایتونیم. شما محمد جان، درود به همه دارم، فرزاد جان، ملودی خانم، شهرزاد خانم. امروز سعادتی داشتیم بیایم عرض ادب کنیم، حضورا دم تکون بدیم خدمتتون. خوبی صدف نه جان؟ چه قربون شما، مرسی، خیلی ممنونم. تشریف بیارید قربانت. آقای رحیمی. من واقعا بر بزنید به ما. سعادت یارم نیست، وگرنه من که دلم پیش همتونه. دوست دارید. منتها امروز استثناء بوده که تونستم باشم و بتونم بیام ولی بیشتر از راه یوتیوب گوش میدم سخنان استاد فخرآور و بچه ها رو. به هر اوکی. حال دلم هم برای خیلی همتون خیلی خوشحال شدم صداتون رو قربانت. شنیدم. خیلی خوشحال قربونتون شدم. برم، دلم مرسی. پیشتونه، اگرم احیانا حضور نیستم دلم همیشه پیشتونه. قربون همتون برم. فدای شما. خیلی خوب، بذارید من بچه ها رو هم چیز کنم، مودریتور کنیم. درود بر و شما. ببخشید من داشتم بچه ها رو پین میکردم، مایک باز نکردم جنابیمون. زان سهر عزیز ارادت دارم ملودی جان. به همه عزیزانی هم که پیغام میدن من از اینجا تشکر میکنم. حالا شاید دستم بند باشه ولی شفاهن از همتون تشکر میکنم. قربون شما برم. شهره عزیز، دوستان پس فراموش نکنید که روم رو به اشتراک بذارید دیگه، هم توی ایکس هم توی استوری های این اینستاگرامی، و همینطور دوستان خودتون رو هم دعوت کنید به روم. آزیتای عزیز رو دارم میبینم. درود بهت آزیتا جان، بیاید روی استیج. درود شهره عزیز. درود درود. یکی نوشته تایتل مشکل. نه مشکل نداره. چه مشکلی داره؟ هیچ مشکلی نداره. خب فکر میکنم تا 2 دقیقه دیگه باید برنامه شروع بشه. به به، خانم مهلاقا فخرآورم تشریف آوردن. خانم فخرآور تشریف بیارید روی استیج. یه نفر رو دارم اون پایین میبینم که هنوز جوین نکرده به درود بر میگی. درود صدف جان. درود بر شما، خوش اومدید. ساناز عزیز هم بذار پیداش کنم. آها اوکی. ساناز جان درود بر شما، درود صدف. درود صدف خوش عزیز. درود بر اومدید. همه. مرسی قربانه. خب بذارید یک لحظه. دوستانی هم که هند ریز میکنید تشریف داشته باشید. بعد از لایو ما اکسپت میکنیم، میتونید بیاید روی استیج و صحبت های شما دوستان رو بشنویم. 1 دقیقه دیگه باقی مونده. دوستان بعد از شروع برنامه فقط فراموش نکنید لایک کردن رو، کامنت گذاشتن رو، و اگر هم که سابسکرایب نکردید عضو بشید به کانال یوتیوبی اینایسی تیوی 24. من لینک رو این بالا گذاشتم. دوستان میتونن از طریق این لینک برن و توی کانال یوتیوبی اینایسی تیوی 24 برنامه رو ببینن. اگه یکی از بچه‌ها میتونست یه موزیک توری خیلی کوتاه پخش بکنه در حد 1 دقیقه خوب بود. 1 دقیقه 2 دقیقه تا برنامه شروع بشه. شما الان نمیخوایم؟ بله خانم گنجی هم تشریف آوردن. ببینیم دوستانی که هنوز ممبر نشدید به هاوس لطف کنید جوین بشید. این بغل اسم درود کنگره ملی دوستان. ایرانه. بچه من تلفن رو درود. میبندم. صدف جان چجوری پخش میکنی تو کلاب هاوس؟ شما میتونید الان مایکتون رو باز بذارید از این طرف یا اینکه نه؟ من میتونم پخش کنم فکر کنم. اگه بتونی تو پخش کنی، من میترسم یه وقت یه چیزی آره بشه من بعد با اینترویو قاطی بکنم. آره من میتونی تو؟ آره من فکر میکنم بتونم. اوکی very good. مرسی بچه ها. اوکی there is club house. They're ready to go. تصویر تو رو من ندارم. یه لحظه اجازه بدید به من باش کنم. کیو؟ منو؟ میخواد به قطع کدم دوباره بیام؟ My pictures are up for some reason.
Okay, there we go. I'm gonna read the comments on YouTube too to see what they say. روشن صدای من داری؟ دارم یاسر جان. یک مرسی. لحظه شده تصویر یه لحظه رفت اصلا فریز شدم یکی صبر کن. الان چی؟ من مشکل نداره من دارم درستش میکنم. خب الان خانم گنجی همینجوری که مایکتون بازه قرار همینجوری پخش بشه یا اینکه الان دارید من با این تست میرید اوپنینگ چجوریه؟ خودتون شروع میکنم. الان داریم تست میدیم، الان شروع داریم میکنیم و اوکی مایکتون چی میشه وا میمونه یا اینکه میبندین من پخش میکنم؟ بسا خیلی خوب. یه لحظه دوستان باشید لطفا. 24 نفر رو اون شیر کردن. یه ذره دوستان همکاری بیشتری داشته باشید عزیزانی که در آدینس هستید. من بچه های خودمونم اونایی که میبینم رو دارم اینوایت میکنم که بیان روی استیج، ولی اگر کسی رو ندیدم لطف کنید خودتون هند ریز کنید. صدیقه عزیز یه فکر کنم آقای سیامک هم. سیامک جان اگر هند ریز کنید ممنون میشم، من پیداتون نمیتونم بکنم. بله درود بر شما، خیلی خوش اومده. صدیقه جان درود بر شما. عزیز، درود به شما. من الان بیرون از خونم، فکر کنم تا مدت ها فقط بتونم بشنوم. اوکی درود به بابا. درود نانای عزیز، خوش اومدی. درود صدف عزیز، همه عزیزان. ببین کی اومده، ندا اومده. ندا جان بیا روی سیج. ای وای قبول نکرد و رفت بیرون، چرا؟ خب من منتظرم دیگه، این ور که رانشه من بلافاصله پخش میکنم. دوستان یک بار دیگه بگم قبل از اینکه برنامه شروع شه، عزیزانی رو من دارم میبینم که ممبر هاوس نیستم. به منم کاری نداشته باشید، اگه میشد ممبر میشد، متاسفانه این امکان وجود نداره. عزیزانی که اون پایین هستید و هنوز ممبر هاوس نشدید، میتونید اون بغل اسم کنگره ملی ایرانیان گزینه جوین رو این بالای همین لینکی که گذاشتیم بالای همین تایتل میبینید. باید آبی رنگ باشه این گزینه جوین، میتونید بزنید و ممبر هاوس کنگره ملی ایرانیان بشید. اگر هم دوست داشتید بچهای روی استیج رو فالو کنید. صدف جان ببخشید روم رو چجوری شیر میکنن؟ اون پایین دکتر رحیمی یه علامت 31 نوشته روی علامت مربعی که یه فلش رو به بالا داره. میدانم شیر ویا فیسبوک و مسنجر، کاپی لینک، اینوایت پیپل. من یه چند تا از بچه ها رو که دیدم اینوایت فرستادم. آره این وایتی ها بیشتر واسه بچهای توی همین کلاب هاوسه و این که میتونید مسیج بدید انگار من دیدم. دادم. این آره شیر یعنی همین. اوکی دست در نکن، مرسی. ببخشید قربون شما. فراموش کردم، یه مدت زیادی نیستم. نمیدونم چی. مرسی. خودتون روم میذاشتین ها، از یادش بخیر میادین دور دوران بودین. جوانی. مرسی قربانت. ببخشید.
چی شد این بر ببینم. وهاب جان درود بر شما. چه ساکت. وهاب عزیز. خیلی خوب برنامه شروع شد. و پاسخگو هم نباید باشه. ببینیم چی میخواد. برم جلو دیگه. آزادی اعصاب احتیاج داریم. بچه اگه خوب بود لایک کنید، اگرم نبود یه جوری بهم بفهمونید دیگه. رسانه‌ها باید آزاد بشه. زندان‌های سیاسی باید خالی بشه. اوپس. چرا گیر کرد؟ صدا خوب بود بچه‌ها؟ دوستان، آرکاداشلار. حقوق بشر باید حفظ. اوکی. فقط من نمیدونم این برنامه چرا داره گیر میکنه. تصویر من باید فریز باشه. نه درست شد مثل اوکی. خب برگشتیم، حالا یه مدتی فریز بودم ولی خوشحالم که برگشتیم. داریم رو استودیو جدید کار میکنیم. یه ذره ممکنه اشکال داشته. الان صدا رفته. کاش اون همونطور که دفعه پیش که با ما بود مدبر این کتاب گفته بود به ایران هست و من خیلی اکسایتدم که من این کتاب رو زود. دوستان مشکل از این طرف نیست، از استودیو. نمیدونم چرا ولی از خود کمی گرفتم و من میگفتم اینقدر این کتاب آدمایی که میشناسم هست که سیامک جان نمیتونی شما بیای روی استیج؟ من اکسپت کردم ولی at this busy time for you. I know you're very busy with the campaign coming out. And there's a lot of information that people like me who know that, oh my God, I think I'm frozen again. Not freezing was, that's it. I think that. I think I'm frozen, yeah. Yeah, مثل هممون frozen. یاسر جان صدف جان اگه میتونی با یاسر تماس بگی منو کن هر دو فریزیم. آره دارم میبینم الان تماس میگیرم. دوستان رو بشنویم، خیلی کوتاه باشه که همین الان این مشکل قراره که رسیدگی بشه و دوباره برگردیم ما به لایو. ولی درود آقای سیامک عزیز، خیلی خوش اومدین و عدد 37 رو دارم میبینم. دوستان یه مقدار بیشتر اگر که همکاری بکنید این عدد رو به 100 برسونید ممنون میشم از همه دوستان. و پس ما از بالا اگر که موافق هستید بریم از بالا دوستان مدیریتور رو در حد یک درود فرستادن هم بشنویم تا توی این فاصله این تایم رو بگذرونیم اینور و بعد برگردیم به برنامه لایو خانم گنجی. ملودی عزیز البته درود فرستاد. شهرزاد رو نمیدونم، مطمئن نیستم صداش رو شنیدیم یا اینکه نه. آقای دکتر رحیمی هم صداشون رو شنیدیم. سحر جان اگر که دسترسی دارید صدای شما رو میشنویم. یه چند نفر دوستان بذارید من اکسپت کنم دیگه، چون میگن که بیایید رو استیج. خیلی خب سحر عزیز دسترسی نداره. شهره عزیز درود بر شما. درود بر شما. صحبتی ندارم، منتظریم که
لایف شروع بشه و گوش بدیم. صحبت جالبی خواهد بود. مرسی. سپاس. البته حالا الان من نمیدونم چرا گیر کرده، ولی به هر ترتیب بعدش باید یه ترجمه فارسی هم بشه دیگه. بعد میایم این ور رو در متاسفانه مورد مثل که برنامه. اشکال اینترنتیه بچه ها. من نمیدونم، شاید آقای تیمرمن بیارم اصلا تو کلابهاوس. Can you have Clubhouse, right? I'm sorry? You have that capability to go to our Clubhouse or no? I have no idea what Clubhouse is. You don't know what it is. خب نمیتونم بیارم. یاسر. Yeah, I think he's having issues on his side with the internet. اوکی، نفر بعد آزیتا بودش. آزیتا جان اگر که شما میتونی صحبت کنی شما رو میشنویم، در غیر این صورت میریم سراغ خانم مهلاقا فخرآور عزیز. خب نمیتونم. خانم مهلاقا اگر که دسترسی دارید شما رو میشنویم، بفهم. اوکی. ساناز جون. ساناز هم دسترسی نداره. خانم گنجی هم که الان برمیگردن اینجا. وهاب جان شما چرا دسترسی نداشتی؟ من این چیه؟ یه اوکی. خیلی خوب، بریم سراغ لیلی. درود بر شما لیلی عزیز. اگر تشریف ندارن آقای شیرزاد. آقای شیرزاد درود بر شما. با درود بر همگی عزیزان شنونده هستم. صدف جان تشکر. بسیار عالی. نانا جان شما اگر که میتونید صحبت کنید صدای شما رو میتونیم بشنویم. درود صدف جان. والا ما هم خیلی مشتاقیم که بشنویم آقای Yeah. تیمرمن رو. فکر کنم ببخشید صدف جان، من با جانم. یاسر هم هرچی حرف میزنم یاسر مثل که نمیشنوه. آها. he left us. Yeah. ببین میتونی تو به یاسر رو پیدا کنی؟ شاید یاسر دیسکانکت شده بلکه اینترنت اونه. گفتش اینترنته، به خاطر سرعت اینترنته. به من گفت. الان بهش زنگ بزنم الان. خانم گنجی. الو الو. حالا اوکی. درود به نانای عزیز. آقای سیامک درود بر شما. سیامک عزیزم دسترسی ندارم، مثل اینکه خانم صدیقه هم که صحبت کردن. آرا جان درود بر شما عرض اگر ادب شما. و درود. شرمنده من به به. نمیدونم چرا صدا پخش نشد. نه امیدوارم این به خاطر الان باگ کلاب هاوس. منم یه وقتا میزنم رو مایک باز نمیشه، خیلی دیر باز میشه. بفهم. بله. عرض ادب و ببخشید درود صدف دارم. جان، آقای فارسانی برنامه داره؟ آره. میتونم الان پیداش کنم، فقط اگر نه که مثل که ملودی. دیدم اتاق داره با دکتر لاجوردی به نظرم. اوپس. یه لحظه صبر کنی. otherwise we من could have gone to ملودی his یه لحظه تو studio. توی روم اوکی اگر که یاسر اگه باشی. نمیشه من با یه جوری دیگه باز ببینم، ولی البته فارسانی هم دیدم اتاق داره. اوکی. ملودی اگر که هستی فارسانی یه لحظه اتاق اینجا داره؟ رو حواست باشه. من آره. الان حلش میکنم خانم گنجی. یه لحظه. اوکی. ملودی هستی؟ Yeah, Ken, you want to hang up? I'll call you back and let you know what's going on. Then we're trying to see if the other studio is available for us to go to them. I can do it later. Today, I'm good. Okay, so I'll call you. آبرو ما رفت خلاص. ببخشید بچه ها، نمیدونم یاسر درود خانم اینترنتش گنجی. خراب بود. مشکل جانم. فنیه، پیش میاد. آره حالا اگه آقای فارسانی مزاحمش بشیم اون بتونه بکنه چه خوبه، ولی فکر کنم اون اتاق داره. خانم گنجی چه آهی کشید. آخه نه اگه ایران بود اب نداشت، ولی تیمرمن الان با این بدبختی بوکرش 200. حالا دیگه بوکر هم داره، باید با بوکره اوکی بکنی. درم نرمد. نه حلش میکنیم. خیلی
خب آقای تست رفتیم آقای حسین نیری، 1:45 قبل تست رفتیم اوکی بود. حالا اینترنتش اشکال پیدا کرد، حالا همه به ما میگن خب تست میکردیم، ما تست میکنیم قبلش. تو اکانتت لایو برو، ایشون هم بیار بالا. چجوری لایو برم؟ کجا لایو برم؟ روی این اینستاگرام میگم فکر میکنم اونم میشه. ولی الان آقای فارسانی رو من پیدا کردم. یه لحظه اگه به من وقت بدین، گفتم اگه روم و یکی، حالا بذارید ما آقای سیامک رو بشنویم، ایشون داشتن صحبت میکردن. آقای سیامک خیلی خیلی عذر میخوام از شما، بفرمایید. اختیار دارید صدف جان. بسیار خوشحالم صدای شما رو میشنوم، همینطور همه دوستان در استیج و آدینس. شنونده هستم، در خدمتتون هستم. ممنونم. میبخشی خانم صدف، یه چیزی میتونم بگم به شما؟ بله بله بفرمایید. متشکرم. من طرفای واشنگتن و ویرجینیا هستم. اینجا اینترنت خیلی ضعیفه. مسئله اینترنته. حدود 1 ساعت خورده خیلی مشکل میشه ما اومدیم آمریکا ترکی. کانکشن گرفت. آره آره آقای یاسر به من گفتش که اینترنت منه که خیلی ضعیفه. اینترنت یعنی خودشون. متاسفانه. خیلی خب، من دارم اونور هماهنگی‌های لازم رو با حالا آقای جاستین کیس داره، ولی یاسرم ریبوت کرده، ببینیم حل میشه. اوکی بچه‌ها که آزاد میگن فارسانی صدف جان چیکار داریم باش؟ قراره بکنه برنامه رو مثل قبل. عجب. صدف جان نمیتونی از توی اینستاگرام خود اینستاگرام خانم رخسان تلاش کنی؟ الانم یه لحظه ببینم چی شد اصلا این برنامه. اوکی. اه، من از این یه لحظه باید بیام بیرون. ای بابا.
صدف عزیز، مایکتون بسته است. That we've done, you especially, with your Foundation for Democracy all these years. And sometimes it seems like people pretend they're hearing, but they're not hearing. And I feel this frustration sometimes in your book with the American officials hearing and not hearing. And I want to ask you about that a little bit. Now, do you want to start with the book, or do you want to start with the current situation in the Middle East, which is very important, and of course the elections coming up? Which one would you rather we start with? Well, they're all really intertwined. Yeah. I mean, The book lays the groundwork for understanding what's going on today. And as you know, and I think some of our viewers know, I've been involved in Iran policy and with the Iranian community as well as an observer for decades now. So I have a kind of background that a lot of American reporters or investigative reporters, war correspondents would not have. So it's whatever you like, Roxanne. Okay. Let me translate. آقای تیمرمن میگه که پرسیدم میخوای اول درباره کتاب حرف بزنیم یا درباره اتفاقاتی که داره تو خاورمیانه میفته یا اینکه درباره الکشنز امریکا. و دقیقاً درست میگه، اینا همه با هم دیگه دست در دست هم میره که کتاب آقای تیمرمن خب توضیح میده که میتونه مکمل این اتفاقاتی که ما داریم میبینیم داره میفته باشه. و آقای تیمرمن سالیان ساله. When did FTD's Foundation for Democracy in Iran start? What year? 1995. So that's when that operation was cut short. You picked up there actually. Well, I mean, you started. You were before. Yeah. Before that, you were dealing with it. Many years before, and I met in Paris. Yeah, right. And then moved to the United States in '93 and set up. I remember Nader Afshar was with you, and Royce was alive back then. God bless his soul. جامعه تیمرمن قبل از که فاندیشن فور دموکراسی رو شروع کنه واقعا درباره ایران داشت کار میکرد. یکی از امریکایی‌های ژورنالیست‌های امریکایی خیلی نادریه که واقعا رو ایران با دلش کار کرد. You really worked on the situation in Iran really truly as an Iranian. You are so passionate about that. Sometimes I think maybe you were born an Iranian in another life with the interests you have. خیلی passionate که درباره ایران. But look, the early scenes in the book, Roxanne, is this accidental meeting, in quotes, accidental meeting between Reza Pahlavi and Bill Clinton when he was president. And I set the scene. I remember in the restaurant, right, in the restaurant. You have it in your other book too, Countdown to Crisis, you talk about that. Right. Back then you were advising Reza Pahlavi on certain issues, right? I was a very close friend of Reza's and spoke to him frequently. And yes, I remain friendly with Reza Pahlavi. I have a great deal of respect and esteem for him. Okay, کن میگه که من یه میتینگ مثلا اتفاقی بین کلینتون و رضا پهلوی درست کردم که تو اون کتاب کردم تو کرایسیس هم میگه که توی رستورانی بودن، کلینتون میاد تو، بعد
سلام علیک میکنن بعد میرن you go to another section of the restaurant to sit with Clinton, right? Right. And we were moved by the Secret Service, which was the funniest thing about it, because we were there with Shahriar Ahi and Reza Pahlavi in a distant table, and they moved us right up so we would be in the way when Clinton came in. So, I stood up to shake his hand, and Reza seemed to have lost his voice. And I think somebody must have kicked him under the table and brought him forward so I could introduce him to President Clinton at the time, which I think was a very good thing to do. But they didn't have a conversation, or you did have a conversation? Absolutely had a conversation. Yeah, right. Count And that then you moved to another section, right? We count that in the book, and Right. Clinton revealed at that point that he actually had been trying the first 2 years of his presidency to establish a connection with Rafsanjani in Tehran. And he said, well, we tried it that way for 2 years. It didn't work. So now we're going to go to sanctions. And that was it was the turning point, really, of American policy, that flip from the secret outreach by Democrats. And by the way, that is a theme throughout this book. You're going to see. Yeah, right. I feel it a little bit. The Democrat Party in the United States systematically has an outreach to the mullahs in Tehran. They have this notion that somehow they have more in common with the mullahs in Tehran than they do with 50% of the electorate in the United States of America. It's really quite scandalous. And I'm going to ask you a question about the embassy in Baghdad in a minute and Biden, but let me translate this. که میگه که ما با شخصیت رضا پهلوی مثلا قرار بودش که اکسیدنتال میت کنیم با کلینتون توی یه رستورانی بودیم. خیلی جالب و خنده داره که خود سیکرت سرویس اومد ما رو از یه میز آورد قبل از که کلینتون بیاد به یه میز دیگه که وسط راه کلینتون باشیم که میاد تو مجبور بشه با ما سلام علیک کنه. یه آقای که به من بلند میشه سلام علیک میکنه با کلینتون، بعد شاهزاده مثل که صداش اصلا از دست میده یه جوری هول میشه که میگه مثل که از زیرمیز بهش سر که بابا سلام علیک بود و اینا. خلاصه با هم صحبت میکنن، بعد میرن به میشنم سر این نیست با هم دیگه صحبت که میکنن. کلینتون میگه که ما 2 سال اول پرزیدنسی کلینتون خیلی سعی کردن با فکشن رفسنجانی در ارتباط باشن و رابطه برقرار کنن و که میگه که این تمیه که دموکرات ها در این سالها داشتن که حاضرن بیشتر تلاش کنن برای دیالوگ داشتن با جمهوری اسلامی و ملاها تا با 50% رای دهنده‌های امریکا که سعی کنن اونا بیارن طرف، چون بیشتر طرف ملاها. And you know, Ken, it was during those first 2 years of Clinton that the budget for Derash was cut, because as a part of negotiations with them, they wanted Derash to go away because Derash was becoming a threat to them. Absolutely. So during that time, they cut the budget of the most organized at that time, I believe, besides the Mujahideen, who had a much larger budget than Derash ever did, to cut the budget for Derash, which they did just like that. The Democrats just cut, after 10 years of telling my dad that they were going to be doing clandestine job and wanting to overthrow the regime, that's it. They wanted to deal with the mullahs. و دقیقا به که میگم تو همون زمان بود که اینا بودجه درفشکافیانه قطع کردن. Go ahead, Ken. Yeah, and no more support from the U.S. government directly, any anti-regime activity. So my organization, set up in 1995, kind of slipped in under the radar through the National Endowment for Democracy. Nobody at that time was really paying much attention to the National Endowment for Democracy. And we got an early grant from them to do human rights monitoring inside Iran. And ultimately that led to us getting in touch with young students at Tehran University. And we were the first organization anywhere, I think, that got photographs from the 1999 student uprising when they were throwing kids off the roof of the dormitories, killed by throwing them off them. We got those pictures and were able to put them out on the internet within minutes. And that was kind of the beginning of this citizen journalism that you see today in Iran, where ordinary people, now people have cell phones, so they can go
cell phone cameras. Those they didn't. So they had they had digital cameras or they had digital video, and they would send us that information, and we would post it immediately. And it had a pretty dramatic impact, I think. I remember. And then you had the newsletter that let everybody outside know what's going on. And that was the extent that we could do. Fax machine and newsletters back then. خب آقای تیمرمن میگه از زمانی که درفش بودجه‌اش رو بستم دولت امریکا دیگه تصمیم گرفت که به هیچ ارگانیزیشنی که برای براندازی کار میکنه دیرکتلی پول نده. حالا ممکنه ایندایرکتلی به بعضیا میداده ولی دیرکتلی نده. آقای تیمرمن شانس آورده که انداومنت فور دموکراسی بودجه داشته و اینا و کسی زیاد بهش توجه نمی‌کرده که آقای تیمرمن موقعی که فاندیشن فور دموکراسی این ایران رو راه انداخته تونسته اون بودجه رو بگیره که تماس برقرار کنه بیشتر با دانشجو در داخل ایران که وقتی توی دانشجو اتفاق افتاد زمان خاتمی و بچه‌ها رو از دورمتوری پرت می‌کردن پایین و اینا که همون جنبش دانشجویی بود آقای تیمرمن اینا اون موقع یادمه عکس‌ها رو از داخل ایران براشون موقع سلفون و تلفن نداشته یه چیز دوربین نداشت اینا عکس‌ها رو می‌گرفتن بلافاصله پخش می‌کردن با نیوزلترایی که داشتن و فکس و این چیزا بنابراین خیلی اکتیو بود که یعنی تمام این سال‌ها خیلی اکتیو بوده. Well, one thing that struck me and kind of is close to my heart is you called yourself. One day you got a knock on the door and some Fed agents came by and wanted you to. They wanted to see if you would be willing to talk to Iranians that they couldn't, and help them, understand what's going on. And you call yourself an agent runner, and you did that, of course, for your country. You did anything, and you say that in the book. Well, we've kind of had our little encounters with the U.S. officials also as opposition is working outside, which we've given a lot of information about what's going on inside Iran. And sometimes I feel like, why are we even giving them this information? I don't see anything coming out of this. It seems like all the bad people are continuing what they're doing, and we're just watching and getting frustrated. The mosques are getting bigger and bigger. The reformists are infiltrating the universities more and more. They were. Now I think there's been a little bit of a light bulb, or maybe now it's time to act that way. Why do you think all these years that all of us, you, us, we've been telling them the danger of this Islamic fundamentalism to the world, not only the United States? Why is it that they kept quiet and watched? Well, listen, the reason that the FBI solicited my help was on very specific counterterrorism cases. They were asking me what I thought about the regime. They weren't asking me what I thought the Middle East should look like. They were asking me very specific, do you know Mr. So-and-so? Do you have somebody who has information from this office inside Iran? And we'd talk about it. I say, well, actually, I know a guy. And then I'd start talking to them about the guy that I knew, and somebody I'd known maybe perhaps for 10 years or 20 years, because one of the many things that I've done as a reporter and as a consultant for the victims of the 9/11 terrorism attacks was to debrief defectors from Iranian intelligence. So people who come out from the Etala'at or people who come out from the Sepah and they want to come to the West, I tend to be one of the people that they go to, that they come to talk. Sometimes these so-called defectors are fake, they're phony. Sometimes they masquerade as people who want to be part of the opposition, and they're really not. But other times they are for real. And so as I worked for the lawyers with the 9/11 case, I was also publishing articles about some of these defectors, and that's how the FBI first came to me. Not too long after the 9/11 attacks, and asked me if I was able to get in contact with Mohsen Rezai, who is the the former head of Sepah. Right, IRGC, right. That's how it began. And then we had an operation to try to recruit him for the United States government. But you had been in touch with him before that, or no? What's that? Were you in touch with him before that you were able? With Ahmed Rezai. Right. That's why they came to me, because I had known Ahmed since he first came to the United States as a defector, and he was considered a high-level defector by
the Central Intelligence Agency in 1998. And he came to me and sort of came under my wing. My wife and I put him up in our house in Maryland for about 6 months. He learned English. Oh, it was not scary. It was delightful. He learned. No, you were daring to do that. He learned English in our basement watching Jackie Chan movies. It was hilarious, absolutely hilarious. He would speak with a Korean accent in English. Ahmad was a sweet person, and when he ultimately got married to a South Korean woman, they named their daughter after our daughter, who we got to be very close with. So we were very. خب آقای تیمرمن میگه که دلیلی که اومدن سراغ من FBI به خاطر این بود که من احمد رضایی رو وقتی آمد بیرون و دیفکت کرد اینا اومد به منزل من و تو خونه من 6 ماه زندگی میکرد تو زیر زمین. یه خیلی بامزه بود چون تو زیر زمین فیلم های جکی چنگ میدید و با اکسنت کره‌ای انگلیسی رو یاد گرفته بود. بعدم که ازدواج کرد بچه دار شد اسم دخترش رو هم مثل من گذاشته. اینا میخواستن من از این طریق چون این کانتکت ها رو داشتم ببینم از داخل ایران میتونم مثلا رضایی و اینا رو بیارن طرف خودمون و اینا. خب خیلی اینجوری از ما ایرانی هم سوال میکردن که حالا مثلا نظرتون چه. ما خیلی صحبت کرده بودیم درباره اینکه آقا این ریفرمیست ها اینا تو دانشگاه خطرناکن، ولی متاسفانه به جایی نرسیدیم و من بعضی وقتا واقعا فکر کنم مثلا بیهوده ما وقت گذاشتیم. Now a question, do you think, because you say in your book on page 365, you're talking about Percy, and this was interesting for me, so I'll mark it. And Qasem Soleimani, you say, I arranged to meet Percy for lunch. Percy was an Iranian businessman, for those of you who don't know, that haven't read the book yet, that was helping Ken with, of course, Percy's not his name, it's a... He was my guys. He was, right. So Percy was helping Ken. And I arranged to meet Percy for lunch in another city for a few hours away. These face-to-face meetings were always productive because he could tell me more about his network of sources that he didn't dare communicate electronically, with the understanding that I would pass it on to Dave. Dave was somebody with the CIA, right? No, he was my FBI handler. Your FBI. Okay. Right. He had new information on Quds forces plot to run by Qasem Soleimani to send 5 agents to the United States to infiltrate the office of Reza Pahlavi. 3 of the 5 were already established as political refugees, while the other 2 were preparing their legends in Tabriz. He also gave me a map of Quds Force secret intelligence bases inside Iraqi Kurdistan, and their method of recruitment and operation. Do you have any idea if these 5 ever made it to Reza Pahlavi's camp? I believe that the first 3 of them did, and the FBI went on to warn Reza Pahlavi about them. And he didn't want to listen. No, I. You had a meeting with him. I have read it in the other book. Well, this is later on. This is in 2018. But in the earlier book, it was a much earlier penetration. But look, the Iranian regime has consistently tried to infiltrate the opposition, especially opposition groups of significance. So in the mid to late 1990s, of course they tried to infiltrate Reza Pahlavi's entourage. I was also involved at that time with that, and the FBI warned him, and his aides told him it was not significant, it was not important. But this is 20 years later. This is 2018, right? And I think in this case it was far more serious because these people were not political operatives; they were Quds Force operatives. They were people who could have assassinated Reza Pahlavi. So I tend to believe that he took that very seriously because, he's fine, thank God. But there's still forces there. Well, look, the FBI has reported to Congress repeatedly that they are tracking dozens of Iranian regime networks, cells in the United States. And I am aware of a few of them myself. I've reported on some of them to the FBI.
but they are talking to many other people and tracking the Iranian regime activities inside the United States, including, by the way, efforts to assassinate former President Donald Trump. خب پرسیدمشون که تو همون کتابش نوشته بود Counterterrorism تو کرایسیس، هم تو این کتاب که عده‌ای میخواستن به دفتر شاهزاده رخنه بکنن. اون دفعه یادمه که آقای تیمرمن وقتی جلسه گذاشته بود، آقای اویسی رو it was Ovesi and Ahi who the last time, the first time. I did not mention okay. that. Okay. Oh no, you didn't mention the names. Okay, you said some officials. Okay. گفته بودن که نه، کسی رو ما دور و برمون نداریم، کسی اینفیلتریت نکرد. ولی این 18 سال بعده و این از نیروهای قدس‌پرسن که آی تیم من فکر کنه 3 تاشون رخنه کردن تو اون سیستم، ولی obviously شاهزاده خوددارش رو هنوز اتفاقی براش نیفتاده و شاید تونسته که یه جوری مهار کنه. حالا دیگه این یه ذره this for me is a little bit this is going to be another interview because I have a lot to talk to you about. This will be another interview about the infiltration in Reza Pahlavi's camp. Now, tell you another story though, Roxanne, that you probably don't know either, and it's the story that gave the title to the book, The Iran House. And so this was again early on in when Reza Pahlavi was still quite active and getting active with the U.S. Congress and working to try to establish a political opposition amongst different groups. And so I hosted a dinner for Reza, a very private dinner at my house in Kensington, Maryland, with Safa Hayeri, who you might know. He's a journalist from Paris. Yes. And Uri Lubrani, the Israeli government's Mr. Lubrani, right. He was in charge of the Israeli government's Iran policy. Right. And we had this very private dinner in my home in Kensington, Maryland. And after Lubrani left, went back with his embassy guide, they were talking about how they could cooperate and what the Israeli government could do to help these Iranian opposition. And this is a story that I tell throughout the book because of many other things that happened. You have a lot about Lubrani in the book. I saw that. Right. Uri Lubrani, and we did many things together. And at the end of the dinner, the Hambastagi, the Solidarity Conference, and all that. Yes, right. Safa turns to me and says, "Ken, this was really the beginning of something tonight. This dinner, and it's so significant. We were sitting on top of this beautiful mahi carpet from Tabriz." And you know, Tabriz has a great significance for Iranians because 1906, 1911 revolution. This is the Khane Iran. Your house is your house. Iran. Oh, this is nice. Iran. So was this before the D'Amato hearings or after the D'Amato hearings? Before the what? The D'Amato hearings. Remember when he came after the D'Amato hearings? Yes. This was after the D'Amato hearings because he was active, very active then. Yeah, your house was the Khane Iran, and you'll see there's some photographs at the back of the book of including your father. There's a picture of your father with a number of other people, Kurds, Baluchis. The Kurds and everybody. Yes, I saw that. And a Shiite Ayatollah Rouhani, who were all there. Who worked with you for years. Yeah. Where's he at? He's dead. He died in 2000. He died. Okay. یا آیت الله روحانی بود که خیلی با کن کار میکرد روی ایران و مسائل ایران و اینا. Now I'm gonna talk to you about a little bit about what's going on now with the elections and everything. In a part of the book, you talk about the U.S. Embassy in Baghdad's attack, not just on Iranian operation, not just an Iranian operation, but also provided by a senior advisor to the then former Vice President Biden to destroy Trump's chances of re-election. So the Democrats have been at this at the expense of protecting the Islamic Republic, giving them funds, giving them money. This is all the Democrats, unfortunately. They've done this. They were hoping for an October surprise. Remember, the Democrats, since 1979, since 1980 actually, have they coined this term October surprise. They used it about Ronald Reagan. And they accused Reagan's advisors of having a clandestine channel to Tehran so the Iranian regime would keep the American hostages
in Tehran until after the election. So they would use that against Jimmy Carter. And ever since, they've spoken of an October surprise. So this was over New Year's 2020, right? They were trying to carry out an October surprise against President Trump to try to get him entangled in a foreign war, basically, or a situation where there would be American hostages in the U.S. Embassy, Baghdad. Let me kind of backtrack a little bit for our listeners, just so you can remember what was going on and what my role in it, because I played a very a role in this whole operation. In late December 2019, Iranian-backed militias in Iraq attacked U.S. forces in northern Iraq. They killed 3 contractors. They hit a number of U.S. bases in Iraq. And President Trump retaliated immediately, as the Obama administration never did, retaliated immediately and killed a bunch of those militiamen. Well, then they started to gather around the U.S. Embassy in Baghdad after Christmas, before New Year's 2019. And they were gathering around the embassy. More and more people were coming. It started to look like Benghazi, right? There were thousands of people around the embassy. They wanted to storm the walls of the embassy. And instead of just doing nothing, as Obama and Hillary Clinton did when Benghazi was stormed, President Trump immediately brought up 100 or 200 U.S. Marines from Kuwait, helicoptered them up to Baghdad, to the embassy, to protect the embassy. Meanwhile, while this was going on, I was working with the FBI because I had one of my guys, one of my sub-agents, one of my sources, was directly plugged in to the Supreme Leader's office in Tehran. And so he was feeding me real-time intelligence on what the Iranian intentions were. And he said, yes, they're going to attack the embassy in Baghdad. They are going to storm the embassy. They're not going to do it yet. This is a dry run. This is a warm-up. But they are going to do it. And, of course, the person in charge of the operation is Qasem Soleimani. So then New Year's comes by. Then we're on the New Year's Day, and I'm on the phone all the time. My family's down here, and instead of having New Year's Eve and New Year's with my family, I'm on the phone, different phones and different devices that I had, communicating with this guy and then communicating with the FBI and passing on this information. And they say the information is going right up to the White House, right into the Oval Office. And at some point, they asked me, "What do you think we should do? Should we, what should we do about this?" And I said, look, it's clear. You have to hit them very hard. Don't just give a pinprick attack in response. It was good what you did by attacking the militia groups, but you have to hit the Iranian regime because they're the ones who are ordering this attack, and you have to hit them very hard, so hard that they will not get up from the ground. The next day, the president ordered the drone strike on Qasem Soleimani in Baghdad as he arrived in Baghdad at 1 o'clock in the morning. And as I say in the book, if I played just even a tiny role like that in encouraging him. That's not tiny, that's a huge thing. I'm very proud, and I think that's was one of the best decisions that President Trump made. Certainly, But he had the guts to make that decision, Ken, because obviously Hillary and Obama, instead of doing anything like that, sent a plane full of money to them. And many of his advisors were telling him not to do it. Many of his advisors were telling him. But he had the guts feeling that you're right, and he did it. خب let me say it in Farsi. خب 2019 وقتی که میلیشه‌های ایرانی تو عراق و اینا شروع میکنن به بیسای امریکا حمله کردن و 3 نفر رو میکشن، 3 تا کانترکتور رو میکشن اینا، آقای ترامپ تصمیم میگیره که شوخی نداره و مردم هم داشتن جمع میشدن، حالتهای بنغازی رو گرفته بوده که میخوان بریزن تو امبسی، تو سفارت امریکا، و ترامپ شوخی نداشته. آقای تیمرمن با اف بی آی ایجنتش، با یکی از ایجنت‌ها که باهاش همکاری میکرده، که دسترسی داشته و هک میکرده دفتر خامنه‌ای رو.
اینفورمیشن میگیره، میگه نیویرزی بود و تمام فامیلم پایین بود، من تمام مدت رو تلفن بودم چون اینفورمیشن خیلی مهمی داشته میومده بیرون که اینا میریزن توی سفارت امریکا، حمله خواهند کردن. الان نمیکنن، الان شروع میکنن ولی میریزن. بعد از آقای تیمرمن میپرسه وایت هست که تو نظرت چیه؟ تیکر میگه که ببینید این شوخی نیست، تو بنغازی هم خب این کار کرده بودن، شما الان با آتک کردن اینا و اینکه ضربه کوچیک بهشون بزنی اینا از رو نمیرن، باید جوری بزنینشون زمین که دیگه از جا بلند نشن و شوخی نباید باشون بکنین. و همون روز آقای ترامپ دستور زدن قاسم سلیمانی رو تو بغداد میده که فرداش که قاسم سلیمانی صبح زود وارد بغداد میشه دیدیم که با درون زدن و کشتنش. But this is really interesting. Now let's get to the elections that are coming up, and I'm very nervous about these elections because we've seen how they operate. I mean, last time Trump really, for me, won, and we slept, and in the middle of the night, everything turned upside down. Okay, let's say the Democrats won. What's going to happen with this? This is also a sham election because seriously, I've never heard anything like this. For them to push the president aside the way the Democrats did, this was really disrespectful to the office of the president of the United States. For them I mean, we know that he's not capable of another 4 years, but for the Democrats to corner him like that, and very bad the way they handled this whole thing, and then bringing Kamala in, who has for me, she has nothing. She's been a backdrop for Biden, and now she's totally incompetent for being a president. I mean, who would not want a woman president in the United States? But somebody who's got background, I mean, I don't care. She's not made for the job. You can just tell. But she's all of a sudden saving them. And now Trump's ahead, but it's very razor thin. I'm very worried about this. They are dealing with the mullahs again. They're dealing with the mullahs. Just this morning, we heard about a probable meeting between Kamala Harris and one of these mullahs who's close to the Ayatollahs in Iran. What do you see happening? What's going on? How do you see things turning? You did this at the election heist, and you were right. Let me see what you say about this one. Well, first of all, you know, the Democrats are saying over and over again, their media mouthpieces are repeating it, that Trump is a threat to democracy, right? That's what they say. Right. Yeah, they do. They don't quite say how, but they say he's a threat to democracy. Well, look, you just described a coup d'etat where the elected president, Joe Biden, who had gone through the primaries, won all of his primaries. He had 14 million votes. He won 14 million votes in the primaries. He was just cast aside and somebody put in his place who didn't win a single vote, not one vote, and who never won a single primary in the 2019-2020 election. So that's a threat to democracy, where you have actually taken away an elected leader and replaced him with somebody who was selected by the party. So خب وقتی من پرسیدم گفتم که این وضعیت این انتخابات جوری که آقای بایدن رو گذاشتن کنار، یعنی کامپلیتلی یه دفعه بایدن رو بدون هیچ دلیل، یعنی خب ما میدونیم بله از لحاظ مموری اینا خوب نیستش، ولی اینجوری که دیگه نمیتونم بذارن کنار. یه دفعه گذاشتنش کنار با این آبروریزی، بعد یه دفعه برای که خودشون میدونن زنی که اصلا کوالیفاید نیست برای این پوزیشن اینا آوردن جلو. چجوری میبینین این انتخابات؟ آقای تیمرمن میگه که اینا به ترامپ میگن خطر به دموکراسی، threat to democracy، ولی آقای بایدن 14 میلیون رای تو پرایمری آورد، خانم کامالا هریس هیچی رای نیاورده بوده. اینا تمام سیستم امریکا رو خودشون دارن، اینا ثرت به دموکراسی هستند، چون این کاری که اینا کردن با بایدن دموکراتیک نبود. اینجوری شما نمیتونید تصمیم بگیری، یه پارتی تصمیم بگیره آقا پرزیدنت بره کنار این کاندیدا بیاد جاشو بگیره، اصلا همچین چیزی عملی نیست. How do you see it turning, going, you know, you think President Trump has a big chance, or how do you see it turning this next 3 weeks? Look, everybody's watching the polls, and the polls are much, much tighter than they were in 2020 or 2016. So, you know, we'll see how accurate those polls are, and we'll see, hopefully we're going to have an honest, fair
free election where every American citizen who wants to vote is able to vote, and every American citizen who votes has their vote counted and has their vote counted accurately. And if that happens, I am convinced that Donald Trump will return to the White House. But, you know, I talk in the book about Kamala Harris, and I talk about her national security advisor, a man named Philip Gordon. And the Democrats are touting him as her Secretary of State, the person that she would like to be Secretary of State. Well, this is a man who is closely tied to the Iran lobby, the pro-Tehran, the pro-Mullah lobby in the United States. He has co-authored 3 op-eds, not one, but 3 op-eds with a woman named Ariane Tabatabai, who has been identified as one of these influencers in the Iran Experts Initiative, right, with Robert Malley and Ali Vaez and Trita Parsi. And Trita Parsi, yeah. One of these people, and she currently is the staff director for the Assistant Secretary of Defense for Special Operations. She has a top secret security clearance, and this woman emails Jafar, Jafar, the former foreign minister, right, asking him whether she should go to this conference, whether she should meet this person, what she should do. And she has a top secret clearance. Zarif, you mean? Yeah, Javad Zarif. He ran them. Yeah. She's been in contact with. Oh yeah. The national security. This is all NIAC. And now our source is funding the other part of NIAC, which is the Quincy Institute, and they're all over the place. خب آقای تیمرمن میگه که من درباره کاملا هریسم تو کتابم نوشتم، من البته وقت نکردم من کتابو بخونم. میگه که what was Philip Gordon's what is his position, national political? Philip Gordon. What is his position, national political advisor? Advisor to Kamala Harris, to Vice President Harris. الان مشاور کارهای سیاسی خانم هریسه و این آدم 3 op-ed، یعنی 3 مقاله توی روزنامه‌های بزرگ نیویورک تایمز اینا می‌نویسن. با آریان طباطبایی داشته. آریان طباطبایی که می‌دونید با تریتا پارسی و علی واعظ و رابرت مالی و اینا همه با همدیگه همکارن و تو این خانم یکی از پوزیشن‌های خیلی بالا رو داره و خیلی چیز تاپ سیکرت ها و اینا در از دستش رد میشه و سکیوریتی داره، سکیوریتی کلیرنس داره و این آدم تمام دستوراش از جواد ظریف، این علی واعظ، آقای چیتا پارسی، اینا زیر دستای جواد ظریفن و الان تو دولت امریکا تا تو وایت هاوس تا تو اینجور پوزیشن ها اینا هم که هست. These are policy makers in vis-a-vis Iran in the United States government. And they've been for years. Even during Trump, he couldn't get rid of some of them. I mean, he was so consumed with other stuff that they threw at him. Because I remember when the first meeting we had after Trump got elected, the first time President Trump got elected, when the State Department came to Los Angeles, this girl, what's her name, Saad was with the State Department deputy that came here, the desk of Iran. Who the gentleman was let go a few weeks later. I remember they walked him off the White House, the one who was in charge of the Iran desk and everything. And I questioned that in public. I said, "What?" Me and Roosevelt were the only people who spoke up. That what are you doing? Let me just give you one detail you might not recall. Is that before Sarah Nuruzadeh was the deputy at the Iran desk, under Obama, she had been in charge of Iran policy in the White House at the National Security Council. So Trump sent her back to the State Department where he figured she was going to not be so influential or so powerful. Is she still there? She's still at the State Department, I think, yeah? I don't know. I hope he gets rid of all of them when he comes. ما یادمه که دونالد ترامپ وقتی که من گفتم اینو بارها الکترون استیت دیپارتمنت که اومد اینجا ما عنوان اپوزیسیون میت کنه، این سهر نوروزی زاده که الان کن میگه که تو وایت هاوس بود زمان اوباما، ولی آقای ترامپ فرستادش دوباره به استیت دیپارتمنت که قدرتش ازش بگیره مقداری. این خانم اومده بود تو میتینگ اپوزیسیون ایرانی و من روز به فرانی پور گفتی با این خانم واسه با خودتون آوردی این نایکه. I said it in English. I said she's a NIAC member, and she said not anymore.
Not anymore. No. She's an agent of the regime for sure. Anyway, so let's see what else I wanted to. Current situation in Iran. There's so much to talk and have not that much time left. The current situation in Iran, Ken, and the current situation with Israel, and everybody's in Iran's waiting in a limbo to see if they will hit Iran or not. You years ago talked about EMP, which is a very, very touchy thing if Iran has EMP or will have EMP. And you've described this, I've heard you in your interviews about electronic magnetic power, and if they, they let it go, what damage it could make to the world, and in a matter of, I remember I saw an interview with you, you said the United States could go back to 1820 in a matter of days. 1880, which would be 1880. 80 to 90 million. If we hit with an EMP strike that took out our electrical grid. Because that's what it does. It takes out the electrical grid. So why is it that, and I understand that Israel right now is trying to loosen the arms of the Islamic Republic so that they can't come to its aid when and the time comes that they're going to hit Iran. I understand that. Not Iran, the Islamic Republic. But what happens if this is available to them? And they might even have it now. What happens with this crazy government? Why is the world dealing with this government, especially the United States, still appeasing them? Why? I can't understand this for the life of me. Look, the Iranian regime today is far more powerful, far more influential, and far more technologically advanced than they were just 4 years ago when Donald Trump was president. They're also far more wealthy. They have had a windfall of over $100 billion in oil revenues that were frozen under Donald Trump, frozen. They were not allowed to export that oil. The oil was under sanctions. The oil is still under sanctions because they're mandated by Congress, but the Biden-Harris administration stopped enforcing them. So that allowed the Iranians to sell oil and to make this $100 billion extra money. So what are they doing? They're working on their nuclear weapons program. They're working on ballistic missiles. They're building drones. They are helping Hezbollah, Hamas, the Houthis, the Iraqi militia groups. And they're trying their very best to stay in power by repressing the Iranian people, right? This regime is far more powerful because of Democrats in the White House. I believe, and I've said this for many years, and I say this also in the book, I believe it is in America's national security interest to help the people of Iran to loosen the shackles of tyranny so they can then rise up without fear against this regime. This does not mean we're going to foment a revolution or that we're going to put American boots on the ground, but we can do things to help the Iranian people to be able to organize, to be able to protest openly, and to get their story out to the world as events are taking place, instead of allowing the regime to put down this cover of darkness, to shut off the internet, and to keep news from getting out. We can turn on the internet inside Iran so the Iranian people can get their message out immediately to the rest of the world. And the rest of the world can see how disgraceful and how reprehensible this regime in Tehran actually is towards its own people to start with. Let me translate first and then I have a question. Let me just tell Yasser I need at least 10 more minutes. Yasser Jad, I need 10 more minutes, please. Okay. Question. Let me translate first. آقای تیمرمن میگه که جمهوری اسلامی الان 4 سال بعد از که آقای ترامپ از آفیس رفته هم پولدارتره به خاطر که سانکشن ها رو برداشته هریسینا و این تونسته نفت رو بفروشه سرقرار $100 بیلیون جلوه الان و دیدیم که از طریق they allowed the money through the Qataris to go to Iran. So as طریق قطر they say they stopped it but we don't know if they really did it. Qatar and China. از طریق قطر و چاینا و اینا پول گرفتن
تکنولوژیشون پیشرفته تر شده، قدرتمندتر شدن، تونستن درون بسازن، تونستن موشک درست کنن، کمک کنن به حزب الله و اینا که اونا قوی تر بشن که البته now Hezbollah is really being paralyzed by Israel. I think they really lost a lot during this past few months. برای همین آقای تیمرمن میگه که اینا قوی تر شدن. ما باید یه کاری کنیم که وقتی ایرانی‌ها بتونن بیان بیرون اعتصابات بکنن، اینا اینترنت داشته باشن که بتونن که صداشون به دنیا برسونن و بتونن خواستهاشون به دنیا و دنیا روشن‌تر بشه، ما باید سعی کنیم اینجوری کمک کنیم. Again, I understand what you're saying, but the people of Iran have gone through disobedience movements. They've gone through uprisings where the world, this last one, Massa, everybody all over the world saw what's going on in Iran. How much longer do we have to hope that people will finally hear the voices? I mean, what's the solution besides this? Because they've tried this. Nobody stood up for the Iranian people. Nobody stood up. No governments stood up for the Iranian people. No governments said, look, we are not going to allow regime officials who were involved in repressing the people of Iran to land with their aircraft in our countries. They were traveling to Europe, they were traveling to New York, to the UN Security Council. They were going wherever they wanted to do. The Quds Force continues to have its bank accounts in various places around the world. We were not going after their finances. We were not cutting off their oil shipments. There are so many things that we can do. President Trump did some of them in his first term with the maximum pressure campaign. That is, I think, the first thing that President Trump will do when he returns to the White House, is to restore the maximum pressure campaign. But I certainly hope he will go much further than that and have America wave that banner of freedom and mean it, and actually stand behind the beacon of freedom on the hill, with that people who seek freedom around the world have always respected. We need to be the voice for the Iranian people, to support their voice, to amplify their voice, and to support their actions as well. And that's something that has not happened before. You've never had a government actually come out and say, we are going to support the people of Iran in their struggle for freedom. That's what I think would make a big difference. I hope you get a position with the Trump administration. I really do. You should be up there. I vote for you. که میگه که امیدواره که میگه من پرسیدم گفتم که خب این مردم ایران هم نافرمانی‌های مدنی کردن، هم اومدن بیرون کشته شدن. این مهسا موومنت نمونهش رو دنیا دیده چی به سر ما اومده. که میگه ولی دنیا پشت مردم ایران وای نساده، باید راههای هوایی رو به اینا می‌بستن، باید اینا رو آفیشالا رو تحریم می‌کردن، تو ممالکشون راه نمیدادن. هیچ کسی این کارا رو نکرده. ترامپ اولی که اومد ماکسیمم پرشر پروگرامش رو داشت که به روشون فشار بیاره و میگه مطمئنم که اگه ترامپ برگرده سر کار این اتفاق خواهد افتاد دوباره و ماکسیمم پرشر شروع میکنه. گفتم امیدوارم که تیمرمن یه پوزیشنی توی گاورمنت ترامپ بگیره که ما ایرانی‌ها خیالمون راحت باشه، بالاخره یکی صدای ماست. I hope that he clears out all this NIAC business from the State Department and White House. I hope that you guys will have some say, can make a point that this needs to be done right away. I'm worried that he's going to be consumed with the cases that they're going to hit him with and all the media hoopla that they're going to have against him again. Remember the Russia hoax, and they really took up his time, the 4 years, to deal with this stuff. You know, Roxanne, the first time that Donald Trump came to the White House, he said on his inaugural speech, and I was there. I was right there in the front row watching it. That finally the American people were going to be put back in charge of the government. And he meant that. Uh-huh. But at that point, he did not truly understand how deep the deep state was and how un-American the deep state was. And the deep state essentially went after him for the next 4 years. That's not going to happen this time. Donald Trump knows better.
He's had 4 years of constant assault by the deep state, and yet look at all the things he still got done. He got the Abraham Accords done. He kept the price. When he left office, the price of gasoline on the East Coast was $1.87 a gallon. In California, it was $2.57 a gallon when Donald Trump left office. Look at what it is today. He moved the U.S. Embassy to Jerusalem, the capital of the Jewish people. There was no inflation. At virtually zero inflation. The stock market was up. We had recovered economically from COVID, and the economy was on an upward spiral. And look where we are today. Everything has come down. We have over 20% inflation just in food items. 30% inflation in the price of gas. Homes have gone way up. Mortgages. Interest rate, right. All of these things have happened in just 4 years. Donald Trump is going to come back to office with a team of people, of seasoned professionals who know how the government runs, who've been there, who have seen what the deep state can do. And I am actually quite optimistic for his chances of success and of turning this country around. But he needs everybody to go out and vote in this election. And if you intend to support Donald Trump, go out and vote early in person so the Republican Party can then spend their assets getting the people who are going to be a little bit late to the polls to get them to come to the polls. I already did. I already voted. So, yeah, I got it done ahead of time. آقای تیمرمن میگه که من پرسیدم دونالد ترامپ ممکنه که این گرفتاریه که براش تو 4 سال درست کردن دوباره درست کنه که نتونه درست کارشو بکنه. مثلا پالیسی ایران میگه که نه، این دفعه دونالد ترامپ یاد گرفته از اون دفعه که این دموکرات‌ها چجوری میان دنبالش، شک نمی‌کرد که اینجوری بیان و اینقدر کثیف بازی بکنن. ولی این دفعه با یه تیم خیلی قدرتمندی داره وارد میشه و میدونه که اینا کیپبلن که چه کاری بکنن و با تجربه بیشتر داره میاد و مطمئنا الان وضع اقتصاد امریکا خراب شده، از همه لحاظ وضع امریکا خراب شده و این کارا رو دوباره خواهد کرد. زمان ترامپ خیلی اقتصاد همه چیز واقعا بهتر شده بود و اینا و دوباره برمیگردیم به اونجا. فقط این مستلزم این نیست که شما همه برید رای بدید و به دونالد ترامپ رای بدید. ایرانی هایی که به دونالد ترامپ رای نمیدید اقلا به هیچ کی رای ندید. این زنک رو نفرستید تو وایت هاوس که دوباره پدر ما با این جمهوری اسلامی در بیاد. اگه اهمیت برای ایران نمیدین تو رو خدا رای ندید. I'm telling the Iranians, if you're not voting for Trump, just stay home. Don't vote for Kamala Harris. Seriously. I can't understand any patriotic Iranian voting for Kamala Harris or the Dems. Kamala Harris is very simple. It's a vote for the Tehran regime. If Absolutely. you're an Iranian American, it is a vote for the Tehran regime. So if you support the Tehran regime, by the way, what are you doing in America? متکن میگه که اگه که به تهران رژیم میخواید سپورت بدین امریکا چیکار میکنین؟ شما اگه به هریس رای بدین دارین به رژیم تهران رای میدین. Ken, I had a lot of questions but I'm out of time. I wanted to spend one other time when I finish the book completely to talk to you, and I wanted to last question, this is a very sensitive question but it needs a whole program, we'll spend more time on that. The division between this Iranian opposition. And I mean, I've read some of this book, I've read your other books, we've talked, we've seen it, we've experienced it between the different ethnic groups, between the different factions, the monarchists, the Republicans. I mean, all this anger, all this name calling, all this division. How do you think we're going to get rid of this income? If the Islamic Republic goes, there's no coalition. There is no coalition. Reza Pahlavi the other said, I have a full coalition inside and outside. We don't have a coalition. Let's not fool each other. We don't. I am a lot more optimistic than you are, Roxanne, and for one simple reason. For one simple reason. When you have nothing, as the Iranian opposition has today, you fight over the crumbs. When you see that power is within reach, all of a sudden people get very realistic. Look at the revolutionaries in 1978 to 1979. That was a pretty amazing coalition that was pulled together. They duped a lot of people. A lot of people were tricked into supporting Khomeini. Absolutely true. But people rallied around what they considered to be success. Let me remind you of one story that I was told by Bani Sadr years and years and years ago back in Paris. He said,
when they were in Neuf-le-Château in 1978. Bonnie Sauter was, talking to foreign journalists and other people. A group of Bazari came to see His Eminence, and they carried with them a suitcase with $40 million inside. And they said, we would like to go see His Eminence, and to give a little token of our appreciation and support for him. So Bonnie Sauter goes upstairs and he talks to Khomeini, and Khomeini says, "Those bastards, where were they 3 months ago? They should have been here 3 months ago with that suitcase. You tell them to leave the suitcase in the hallway and get the hell out of here." And you know what they did? They left the suitcase and they got out. And Khomeini never said thank you. So this is Iran. People get on the train after it's left the station. They're running to catch up to the train, throw their baggage on board, and maybe the train leaves and leaves without them. But they throw their baggage on board. I am actually hopeful of what will happen once the synergy takes off. Yeah, I hope the outcome doesn't turn out to be what happened in Iran. Ceausescu was one of the most powerful leaders in the world. And 3 weeks later, he was hung. Right? So this can happen very quickly. خب از آقای تیمرمن پرسیدم که اپوزیسیون ایران الان به برنامه اصلا میخوام بزنم آقای تیمرمن فقط اپوزیسیون ایران الان بعد از این همه سال از کرد و بلوچ و آذری و همه به اضافه جمهوری خواه و مشروطه خواه و همه به جون همین اصلا نتونستیم با هم دیگه یه اتحاد و همبستگی یه کولیشن درست بکنیم. چجوری میبینین؟ حالا اگه فردا جمهوری اسلامی بره چی میشه؟ آقای تیمرمن میگه من مثل تو منفی نیستم. من فکر میکنم که وقتی که ببینن که ایران داره به طرف آزادی میره و پیروزی نزدیکه همه میپرن. الان همتون سر خورده نونا دعواداری میکنید، ولی وقتی ببینید پیروزی نزدیکه همتون میپرین روی اون قطار همبستگی که باید مثلا بره جلو، مثل زمان خمینی. بعد داستانی از قول بنی صدر میگه که آقای تیمرمن میگه بنی صدر به آقای تیمرمن گفته که زمانی که ما نوفل بودیم و ما همه خبرنگارا میومدن و میرفتن، یه سری بازاریا با یه دونه چمدون پول میان برای خمینی و میگن اومدیم حضرت آیت الله رو ببینیم. بنی صدر میره بالا میگه اینا یه چمدون پول واسه شما آوردن، اینقدر نمیدونم چه میلیون چقدر واسهتون آوردن. خمینی میگه که غلط کردن، 3 ماه پیش اینا کجا بودن؟ چمدون رو ازشون بگیرین خودشون رو بندازین بگین برن گم بشن. اونا چمدون رو میذارن و میرن. بعد ولی میگی که اون آخر سر قطاری که میره همه میخوان اون قطاری بپرن و میپرن و من خیلی نگران نیستم. Thank you so much. I really appreciate it. After the elections, we will talk again for sure. And I want to have one after I read this book, because there's a lot of figures that I've known, and some light bulbs came on, and I'm sure more light bulbs will come when I read it over and over again. I will definitely have a program on half of it on the opposition, half of it on the book. And I really appreciate your time, and always great to be with you, Kat. Thanks so much, Roxanne. It's a great pleasure. Thank you. من تشکر میکنم از آقای تیمرمن برای زمانی که به من دادن و یاسر جان آماده که بریم. Thank you very much, Ken. Get Amazon and other online books. Amazon کتاب آقای تیمرمن یادتون نره. لینکش البته ما گذاشته بودیم این ایران هست، روی آمازون هستش، حتما بخرید و بخونید. و ممنونم از یاسر اتاق فرمان، از صدف عزیزم، بچهای کلاب هاوس. I really appreciate it and I'll see you in club house in a minute. مرسی. Thank you آقای تیمرمن. خیلی خوب. مرسی یاسر جان. Thanks Ken. I really appreciate. اوکی. خسته نباشید بچه‌ها. مرسی. شما هم خسته نباشید. آقای فخرآور درود بر شما. اوه آقای فخرآورم اینجا و بوده. ای آقای بابا. فخرآور آره. درود بهتون بچه‌ها، درود بهتون، خسته نباشید. من یه جایی و البته با کت نخواستم کلکل کنم، ولی یه جایی باز اگری نمی‌کردم، ولی حالا خانم گنجی اون قسمتی که در مورد رضا پهلوی گفتم بعد شما هم گفتید که البته منم موافق این قسمتش نیستم که در مورد 3 نفر از نفوذیایی گفتش که بعد گفت نه، ولی گفت خب 3 نفر وارد شده از 5 نفر که میدونه. بعد گفت ولی خب رضا پهلوی رو چه اتفاقی براش نیفتاده دیگه، پس بنابراین معلومه که کن رو رضا پهلوی یه چیزی داره،
هنگاپی داره یا میخواد رابطهش رو خوب نگه داره. رو خب این که دروایسی میکنه. اون خارجی نه، برای که اگر که فردای رضا پهلوی شانسش باشه بره ایران یا چیزی، نمیخواد رابطهش خراب کنه باش. مثل ما نیست که خب حرف حق رو بزنه. حالا فردا حتی اگه شاهزاده بره ایران، من نه ناراحتم که این حرفا رو زدم چون من حرف حق رو زدم، نه آقای فخرآور ناراحت حرفا رو زده. آقا جان خودش داره میگه اینا مال قدس بودن، اینا که داشتن رخنه میکردن. خود نمیدونم همین عباس شنیدی یا نه؟ بذار بخونم اینشو، خیلی جالبه. میگه که he had new information on Quds force plot run by قاسم سلیمانی to send 5 agents to the United States to infiltrate the office of Reza Pahlavi. 3 of the 5 were already established as political refugees in اونجا رو سیاه کرده، جایی که نمیخواد اسما بیاد سیاه کرده. While the other 2 were preparing their legends in Tabriz. خب he gave me a map of what's for secret intelligence bases inside Iraqi Kurdistan and their method of recruitment and operation. خب آقا جان همه دارن میگن از قدس و از بغل دست سلیمانی اومده میگه گفتم do you think they have infiltrated him؟ گفت 3 تاشون رو میدونم infiltrate کردن، ولی obviously رضا پهلوی سمارت بوده تو دسته سالم بدن. ولی جالبه، نکته نه جالبش اینه سالم کی که رو ببره؟ رضا پهلوی داره بازی اونا رو میکنه. ببین چرا؟ جالبش اینه که رژیم آدم میفرسته توی آمریکا، میفرسته من حالا با یکی دوتای دیگر رو توی اپوزیشن ماها رو بکشن، ولی رضا پهلوی رو نفوذ کنن ازش استفاده کنن. این خیلی جالبه، یعنی طرحی برای کشتن خب همین رضا پهلوی داکیومنتری که وجود نداره. الان آمده که من الان اینجا دکتر رحیمی رو نه دیدم. به بابا به وایسا دکتر اینو بهت رحیمی بله بگم. بله. عزیز، آره دکتر رحیمی از اول برنامه بود، ممنونم ازش به واسه به به به، اسکیجول ویزیت. افتخار دادین دکتر رحیمی. چطوری؟ عرض ولی بذار یه ادب، چیز. مخلصم استاد درود. فخرآور، قربون شما. رخسان جان عالی بود، زنده باد. من مرسی. امروز سعادت داشتم که بتونم بیام توی کلاب هاوس. به همه دوستان گلم عرض ادب سلام دارم، همتون رو واقعا از صمیم قلب دوست دارم. قربون شما استاد فخرآور، بیشتر مزاحم درود نمیشم، بهت. نه گوش درود میدم. بهت. من دقایقی دیگه دارم چیزو میزنم، لایو میزنم. این برای ما میبندیم. بعد آره آقای به فخر این بذار یه چون چیزی بگم قبل از که بری اونجا. نه یه ببین دقیقه الان این مدارکی که اومد بیرون که اومدن گفتن نخیر به رضا پهلوی ربط نداشته به اینستیتوت فور وایس اف نمیدونم اینا، اون اون اینستیتوت اینستیتوت مال رضا مال رضا پهلویه. پهلوی آیوول. یعنی ببین بیشرفی میخواد امیر حسین اعتمادی که منم بلاک کردی. من که اصلا به هیچ وقت نگاهم نمیکردم. پیروزا رفتم همین توییتر رو ببینم دم نوشته یو هاف این بلاک مرتی که مثلا اولین باری بود اومدم سراغ تو که ببینم تو چی گفتی، من قبلا بلاک کردی. حالا این دموکراسی شما هاست دیگه. دموکراسی حرف خودتون بزنین، حرف ما رو نشنوین. این دموکراسی که میخوایم بیارین ایران. ولی این ببین رکسا آیوول مال خود رضا مال پهلویه. رضا پهلویه دقیقا. بیژن که من سوالم کردم براشونم فرستادم، جوابم هم ندادن هیچ کدوم از اعضای هیئت مدیرش، به جز آقای کیان که مثلا باش کار ندارم چون اصلا آدم نمیدونمش. ولی ببین من یه چیزی رو بگم، شماها انقدر پلیدین که تقصیر رو از شونه شاهزاده ور میخوای بداری بندازی سر کسایی که باهاتون همکارن هممیارن. شما اونا حالا رو اب بابا نداره رکسان. ببین کسافتین. الان حمله ای که دارن به داریوش میکنن، حمله ای که یعنی من امروز تو لایو میخوام برم سراغ این حالا رادیو، داریوشو که این من باش چیه خوب کانال نیستم، ولی کوچه. میگن داریوش با بنیام رجوی بوده. آخه همین که داریوش کسافت اومد کاری آخه قانون تا یه اساسی رو تو حدی. اصلا یعنی بابا. ببین این جریان فاشیستی اون چیز خطرناکیه که داریم ازش، و تمام مرگشون اینه که چرا میگه قانون اساسی. مگه داریوش اومد گفت مریم رجوی؟ مگه اومد گفت من؟ داره میگه قانون اساسی، یعنی رسما اینا تمام مرگشون حمله به قانون اساسیه که میگن نه ما پادشاهی مطلقه رو میخوایم. و اتفاقا این فاشیسم رو از همین جا باید بیخش رو بزنیم، از همین جا، و تکلیف اینا باید روشن بشه. حالا مستند هر کسی که بر ضدشون حرف بزنه بیا دیگه. فاطمه پاشا کسافت اون صدای خودشه دیگه، صدای من که نیستش که اومده درباره امیر عباس این مزخرفات رو گفته. درباره من دروغ به این بزرگی که بخوای اختلاف فامیلی هم حتی بندازی. من هرگز و هرگز اسم برادرزاده ما هیچ رو نیاوردم و نمیارم. برادرزاده من گنجی هن.
درسته میدل نیمش نازر گذاشته پهلوی، ولی بعد از اون من فامیلشون گنجیه، چجوری میخوام بیان جانشینی رضا پهلوی رو بکنن؟ خجالت بکش واقعا. یه اتفاقا مش رکسان عوضی دور ما برشن. تصمیم داریم که اون میدل نیم خودمون رو برگردونیم. امیر عباس پهلوی فخرآور میخوایم اون رو برگردونیم تا امیر عباس تو نگو دیگه، تو رو خدا. تا دیگه تکلیف خیلی ها روشن بشه این وسط با این چیزایی که داریم میبینیم. نه دیگه باید این کارا رو کرد. ولی مستند رکسان همین الان ما آخرین نگاه رو روش کردیم، آماده شد 2 ساعت و نیم، 2 ساعت 40 دقیقه. مستند بخش سوم این رفیق ملکه. یعنی دیوانه میشید، جدی میگم، انقدر که این عالی طراحی شده، انقدر که این و دیگه این میگن اون میخه آخر تابوتشان است این فاشیست ها. و توصیه میکنم حتما ببینید. در ضمن یه خبر دیگه این که بچه ها، همین 1 ساعت پیش برنامه انگلیس کانفرم شد، متاسفانه برای 4 نوامبر، یه روز قبل از انتخابات ریاست جمهوری آمریکا. ولی دیگه باید برم دیگه. 4 نوامبر توی هاوس آف لورد، تو مجلس در واقع لورد های پارلمان بهتره انگلیس رأی تو بدی و بری ها. رأیو میدم. تو تکساس ما چیز نداریم ولی رأیو میدم. حالا نه اونجا هم میشه میتونیم الان حتی بری بندازی تو بلد باکسا. اونجا میشه تو سفارت داد. اونجا اصلا شیرین تره. تو سفارت لندن، تو سفارت آمریکا تو لندن هم میشه این کار کرد. anyway بچه ها برنامه رو مارک بکنید برای 4 نوامبر. خیلی هم امنیتی خواهد بود. ممکنه تعداد زیاد نتونیم اصلا ببریم با خودمون. سریع بچه ها هر کاری میخوان بکنن هماهنگ بکنن، چون به شدت تحت تدابیر امنیتی خواهد بود به خاطر مسائل خاص و ویژه‌ای که وجود داره. ولی به اون کنفرانس گذار به دموکراسیمون فکر نکنم برسیم این دفعه. بعد اون یه وقت دیگه ای طراحیش بکنیم توی پارلمان انگلیس، هم از لحاظ امنیتی هم از هر لحاظ دیگه ای. کنفرانس هفتم گذار به دموکراسی رو دوباره توی کنگره آمریکا خواهیم گذاشت که دیگه مشکل امنیتی نداشته باشیم. لندن خیلی وضعش از لحاظ امنیتی خرابه و توصیه های FBI اینه که ما اونجا برنامه‌ای نذاریم که کنترل نشه کرد و ریسک چیز وجود داشته باشه. anyway 4 نوامبر بعد از ظهر توی پارلمان انگلیس سخنرانیم خواهد بود که دیگه یه لحظه بچه ها وایسی. الو، ها، او خیلی خوبه. تا آقای فخرآور دارن صحبت میکنن، خانم گنجی من براتون البته فکر میکنم براتون فرستاده بودم 2 روز پیش بود، یک گزارشی رو از CNN اونجا که داشتین در مورد انتخابات صحبت میکردین اونو فرستادم، ولی متاسفانه حالا دیگه من باید زودتر یه راهنمایی میکردم. البته که نمیدونستم قراره در مورد انتخاباتم صحبت بشه. اون گزارش هم خیلی جالب بود که گزارشگر CNN توی خیابونای ایران میره توی تهران مصاحبه میکنه از مردم و مردم هم بالاتفاق همشون میگن که همشون به غیر از فکر میکنم 1 نفر یا 2 نفر تا جایی که من ویدیو رو دیدم میگن که ترامپ خیلی برای ما بهتره و بعد ازشون میپرسه که آره میپرسه که آره. چرا و اینا. حالا من لینکشو فرستادم نه نیست که این اولش خیلی یه دفعه تکنیکال پرابلم داشتیم، یه ذره نگران شدم و اینا. ممنون از تو نه که با آقای از اون فارسانی طرف هم من تماس هماهنگ کرده گرفتی. بودم، آره داشتیم چیز آقای آره. فارسانی رو برای خب ممنونم از آقای فارسانی هم که قبول کردین زحمت رو بکشید دیگه. خدا رو شکر یاسر ایوانی خودش درست کرد. درست میشه دیگه. حالا تلویزیون کم کم راه میفته، نه اصلا بچه ها برنامه برنامه لایوه هاشون دیگه، میذارن. آره برنامه دیگه 5 دقیقه 10 دقیقه دیگه چیزی نیستش که اصلا. نه ممنونم از همتون، واقعا خیلی کمک. من دلم میخواست این قبل از که کسای دیگه باش در کتاب حرف بزنن من حرف بزنم و سوالای مهم رو بپرسم ازش. فکر کنم هر دفعه خیلی اینفورمیشن های جالب از کتاباش میاد بیرون. امیر من یه درباره یه کسی گذاشته این تو که ازش شاخ در میاری. البته اسمشو سیاه کرده ولی من یه جورایی ازش فهمیدم که همونه، فربود. حالا داستانش خیلی جالبه. فکر کنم آقای فخرآور هنوز با اون یکی تلفنشون روی خط هستن. به آره هر حال نه ما منتظریم که دوستان لینک که بذارید، من الان لینک مستند رفیق ملکه رو گذاشتم
یک لحظه تا قبل از اینکه این روم رو ببندیم لینک برنامه الان دارم پخش میخوام بکنم. چیو آهان مستند رو. آها. آره قرار بودش که فکر میکنم دیروز بیاد بیرون ولی به خاطر ادیت های نهایی که داشت احتمالا امروز بخواد آپلود بشه. فقط من حالا لینک یوتیوب لایو خانم گنجی و تیمرمن رو گذاشتم این بالا، دوستان که ندیدن میتونن بعدا برن ببینن و فراموش نکنید کامنت گذاشتن رو، لایک کردن رو و همینطور سابسکرایب بشید. آقای فخرآور من نمیدونم الان میتونن صحبت کنم برگشتن یا اینکه نه، ولی میخواست به هر لایو حال بذاره دیگه، مثل که اتاق ببندیم بریم آره، اون ور ولی که لایو الان چون میذاره. تماس دارن حالا ما منتظریم دیگه، نمیدونم ما این ور رو ببندیم بعدا اون ور رو استارت کنن یا اینکه بمونیم و فکر کنم بمونیم استارت بشه و دوباره اینجا رو ببندیم. البته نمیدونم الان توی این آپدیت های جدید این امکان رو داریم که همزمان دو تا روم زیر یک هاوس داشته باشیم یا اینکه نه. اگر نه که ما این ور رو اند بزنیم. حالا آقای فخرآور بیام ببینیم باید چی کار کنیم. اگر که توی این فاصله دوستان صحبتی دارن میتونیم عزیزان رو بشنویم، اگر هم که نه همینطور که گفتیم میتونیم منتظر بمونیم. آقای زمانی تشریف آوردن که آقای زمانی رو نشنیده بودیم. آقای گلپور هم من دیدم ولی الان نمیدونم کجا هستن. آرمین عزیز، بهمن جان، راسین، آراد و آقای حسام، هر کدوم از شما دوستان اگر که صحبتی دارید میتونیم شما رو بشنویم. من سریع یه حالی از آقای زمانی بپرسیم انشالله خوب شده باشه حالا. صدف جان میشه من یه مثلا با خان گنجی بله نظر حتما بعد از شما میریم سراغ آرمین عزیز. بفرمایید. باشه. رخسان جان درود بهت، بسیار عالی بود و به نظر من تیمرمن خیلی اپتیمیستیک شده بود نسبت به اون دفعه قبل که شما صحبت کردین راجع به ترامپ و اومدن ترامپ و به طور کلی رویه‌ای که الان داره پیش میره توی آمریکا از نظر انتخابات. گفتم خیلی حرفای بهتر و امیدوار کننده داری زد. خوشحالم، من خیلی مصاحبه خوب بود. مرسی. مرسی. امیدوارم که ببره تیم. منم خیلی مثبت بود، داره فکر میکرد که این یه سوال اتفاق. دیگه من داشتم. شما توی برنامه اعلام کردید که قراره یه برنامه در مورد اپوزیشن داشته باشید. این برنامه‌ای که اشاره کردی در یک برنامه است یا یک سری برنامه است که تو چند پارت قراره که یعنی یک الان سری این برنامه‌هایی رو ایجاد کتابش رو کنید؟ صدف چون که دارم میخونم از خیلی چهرهای من هم برای آقای فخرآور میدونم باید بفرستم، از خیلی از چهرهایی که ما میشناسیم، ما باشون کار که نکردیم میدونیم کیان و اینا. خیلی چیزا رو گفته که من دلم میخواد درباره اینا بیشتر بدونم. البته بعضیا رو اسمشون رو سیاه کرده ولی خب یه جورایی ما میدونیم که کیو داره میگه. چرا سیاه کرده رکسان؟ فرباد و فامیلش رو سیاه کرده. طلایی؟ حتما دیگه. چرا آخه چرا ببین نگرانی از چی داره؟ فربود که رفته ایران. اومده بوده از ایران به کنفرانس شهریار آهی به تو سال 2007. اون همبستگی بود، اتحاد همبستگی گذاشته بودن توی پاریس، یک مهم. کنفرانس بزرگی آهی گذاشته بود، از ایران آمده بوده اونجا. گوش کن. حالا ازش پرسیدم طلاییه یا نه، خندید نگفت آره و نه. ولی فرباد دیگه ای نداریم یه پارتی هم که شما اسم آهی و اینا رو آوردید گفتش که من که منشن نکردم. آره دیگه، من که این از سو گفتم. شدن میترسه، نمیخواد سو بشه. آره بعد فرباد طلایی میاد بهش تو کنفرانس میگه میشه من باهات حرف بزنم به تیمرمن. من دوست دارم با شما هم فرباد، اگه که من دارم میگم خب اینم نوشته تو کتاب، اگه گرفتارت گردن من نباشه، خود تیمرمن هم نوشته. بعدا فرباد میاد میگه من میشه با شما همکاری کنم، من دوست دارم با شما همکاری کنم ولی این مستلزم نیست که من به امریکا باید بتونم فوش بدم. گوش میدی؟ خب تیم منم obviously doesn't fall برای یه همچه آدمی دیگه. ولی همینقدر که این اومده اینا رو گفته نشون میده چقدر، ببخشید این آدما سوس چیزن. یادته با من و تو یه مناظره داشتش تو کانالیه سست عنصر، تو مردی که میخوای جاسوس امریکایی بشی بعد به من و فخرآور میهنگ میزنی، خجالت داره. اقلا ما حرفمون یکیه نه مثل شما. خیلی هم این تو نوشته. امیر عباس برات میفرستم این کتابو. اوکی. آره. سیستم الموت ضد موشک الإسرائيلي الموت پادم. الإسرائيلي لبيك يا حارس لبيك. بذار اسکل. باشه بچه ردش نکنیم ببین چی میگه. کی میفرسته اصلا به پایین چه پس؟ زبونی گفت؟ چرا فرستادیم پایین؟ میذاشتین من راحت من دختر. اعتراف کنم آقای ببخشید من فرستادم. الان نفرستین. آوردمش.
آره بذاریم ببینم. آروم بگو، آروم بگو، نمیخواد تون تون بگی، نمیری پایین. بگو آروم بگو. لبیک یا اسرائیلی بگو. چی میگفتی؟ لبیک اللهم لبیک. لبیک لبيك چجوری؟ حماس، لبيك حزب الله، آها. لبيك حشد الشعبي، لبيك ببین انصر الله يمن. ببین یه چیزی میگم، ایرانیا لطفا گوش نکنن یه لحظه، ایرانیا گوش نکنن. ببین سوست ننت میدونی چیه؟ لبیکه. یه لبه کم به اون بگو. لب کن بذار ببینم میدونی چیه. آره لبیکه. صداش شبیه رعوفه. نه او یارو الان داره سرش فکر تمام میکنه، فکر کنم داده الان گوگل ترنسلیت ببینه سوست چیز چی میشه. ام، لا لا لا. آره الموت زد. لإسرائيل، الموت یه لإسرائيل، الموت الموت خواهیت لترامب، جد الموت آبادت لترامب. خامنه الموت ای الخامنی الموت. الفرخ. الفرخ میدونی چیه؟ الموت الرضا پهلوی، خفه الموت شو. ترامب، الموت بنیامین نتانیاهو. الموت الخامنی الفرخ. صنایع اینو بگو، بگو خامنی الفرخ. الخامنی. یکی وای نوشته الخفه دهنتون. من نمیدونستم الفرخ اینقدر بده. تو این کنفرانسی که توی دیترویت میشیگان بودیم، یه سری از این چیزای عراقی، یه نماینده‌های عراقی آخوندم اونجا بود اون بودن. جلو نشسته با امام سفید. آخونده، اون آخونده اون شیعه چیز بود، شیعه به شدت ضد خامنه ای، ضد حزب الله بود از لبنان، که اومده بودن هی به زور میگفتن بیا. به من گفتن واسه کنارش عکس بگیر فلان. گفتم بابا ول میکنید سر جدتون. گرفتن یواشکی چند تاشون عکس هم گرفتن. گفتم این دیگه هولناکترین لحظه زندگی آقای منه که اینو. فخرآور، آقای بله فخرآور، تو مزدور ای- امریکا هستی و به زودی هستم در تا زیر چشمت در چکمه بیاد. های آمریکایی له خواهی شد. من مزدور امریکا هستم تا چشمت در چقدر بیاد. صداش آشناه. بعد آره من اونجا توی این کنفرانسه برگشتم گفتم برای عراقی داشتم تعریف می‌کردم. گفتم به خامنه‌ای میگیم الفرخ. دیدم همه قه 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 قه. عراقی‌ها، لبنانیام زیاد نمیفهمیدن. بعد لبنانی‌ها توی از عراقی وطن و از چیز فروش، پرسیدن. توی عراقی گفت وطن فروش، وطن رهبرت فروش. ترامپی است، رهبر ترامپ خائن، ترامپ نجستی است که به کشور جستی. عزیزمان ایران میگوید تو کشور کشور لعنتی و عزیز نیشن توه، تو که تروریست. عربی به ایران چیکار داری برای چی مرتیکه؟ نه فهمیدی اینجا آقای فخرآور؟ تو آقای بالفهمیدم. که انقدر فخرآور، اینقدر برای آمریکا دم تکان نده. دم تکان قدرت میدهم تا جمهوری چشت اسلامی درم. را ببین، امیر جانی من عرب قدرت نیست، جمهوری اسلامی را ببین. جست باشه عربی حرف زدن دوبار میگیره، یه اصلا عرب نیست. دوبار آقا بذارید اسرائیل ببینیم چی میگه. را صبر کنید بذارید ببینیم چی میگه. دوبار اسرائیل را موشک باران کردیم. چه آره غلطی توانستید کنید؟ چقدر موشک این برانی که همون پسره موفق موشک نیست که بوده. برنتن. گرفتنش یه دفعه، این همین تو چه عربی هستی که ت رو به این عوضی راحتی گرفته تلفظ بودنش. میکنی آقای راشد؟ عرب ترامپ. لکه داره، لهجه داره. آقای فخرآور، آقای فخرآور، روح الله زم را برای خود یادآوری کن. روح الله زم را یادآوری کن. چه زمانی رسد که تو را در سطل زباله آورد ایران. در یه جورایی عربی تو به شبیه بعد گفت به زبون آبی فخرا. های حرف خودتون میزنه. بچه. نکنم آبی آورد های ایران خودتی کله. چیه؟ آورد آبی های ایران رحیمی فکر مگه؟ کنم داره. ولی در عربی گفت دقیقا در. آقا این آه، عرب نیست، این اصلا عربی نه بلد بابا، نیست. این این از این بابا این چیزا هم بچه های پاش اومده با فوتبال عربی نشسته. مثلا حرف میزنه. ما بچه بودیم تلفن رو برمی داشتیم علکی مزاحم تلفنی میشدیم، اینم از اون مزاحم تلفنی هست. خب حالا بذارید چیز کنیم. بچه ضد موشک تات گفتم میرسه به اسرائیل امروز دیدین که رسید. کی بود اون پسره که اومده بود بالا میگه اوه طول میکشه تا حالا یک ماه یک هفته فلان. بیاد گفتم بابا جان ظرف چند ساعت میرسه. امروز پیاده شد تو اسرائیل. اصلا سیستم رو سوار کردن و آماده است. الان آماده بهره برداری سیستم. یعنی خامنه ای به در اتاق تاج خوابش و عوض گنبد شده. آهنین. آه. فخرآور، اون گمبد آهنین تاج ننت. و خب گنبد آهنین هم هیچ غلطی نمیتواند بکند. ای جو حالتی. وعده های صادق سه این بار از تاد گذشت و صادق دوست چی بود که انشاءالله سه سر باشه؟ خانه بنیامین نتانیاهو فرود خواهد آمد ولی و حرومت بچه با داشته لذت ادبی باشن دارد ها. دقت و خدا کنید فوش خیرت بد دیدنی نمیده. ما است هرچی بهش فوش بد و میدیم فوش بد نمیده. دیدنی این است فقط آن عربی زمانی قرآن که میخونه. آقای فخرآور رئیس بله تو چند وقت پیش قرار بود ترور بشه. ترور بشود. چیز قرآن قدرت مرا پیدا کن. ببین حالا که انقدر عربی الف لام میم تو قرآن یعنی چی؟
ترامپ نجست و اون ترامپ کثیف نجسته، اوکی. تا قبل تا شود. اینها را بفهم. وقتی قدرت ترور ترامپ وجود دارد تو عددی نیستی. روح الله ماشاءالله، زم را یادآوری کن. یادآوری میکنم. 20 سال همین غلط ها رو کردین ولی هیچ غلطی نتونستین با امیر فخرآور بکنین. چیزایی رو مفت یک میزنید. رویاهایی دارن اینا یک رویاهایی دارن که خب ضد موشک تاد در به اسرائیل رسید. حمله فخرآور خطر فاشیست های نزدیکتر به توست. الموت اه. الاسرائیل. حالا دیگه بابا خفه شو برو این پایین چی دیگه میگه الله بندازش نازیه؟ پایین. آقای لبیک حزب فخرآقا ننداز من الله پایین. لبیک اون امیر بچه لبیک بندازش حزب پایین دیگه تو رو الله خدا. لبیک آقا حزب ولش الله. کن، بذار حرفاشو بزن. یه آخر اتاقتون چیز میشه شیرینه، بذار چیز مطمئن بگو. باش در فکر کن یه امریکا هم دلغک آوردید آرامش پیدا داره بند نداری. بازی میکنه، آتیش در از دهنش در امریکا میاد. هم آرامش پیدا اب نداری. نداره ما می آیند نمیترسیم بالا آقا سرت. ولش کن می نمیترسه. آیند بالا سرت و بذار مثل ساله تو عربی بلدی؟ والا من و فقط مثل شعر عقاب من تو را میخونم. عربی شکار بلدم شعر امیر خواهند جان. کرد. میخونم من انقدر جان. عربی بلدم. منفوری. مطمئن باش به گور خواهید برد آوردن خاندان پهلاوی را. حالا کی خواست آدم پهلوی رو اشتباه هم بیاره؟ اومده، اتاق اشتباه اومده، بیچاره اصلا گناه نمیدونم ما داره. چی کنه. بنده فاطمه خدا. پهلوی آسایی. مطمئن. اه، واحد برو اتاق آقای فاطمه آسایی. فخرآور ما اوکی. دانست. آقا اون یکی دانست اتاق اون یکی بود، اون بره بغل دستیه، ما اشتباه اتاق اومدی. دانست که تو بغلیه اشتباه اومدی. ما دانست که تو جمهوری خواه هستی و دومد وصف ترامپ هست. اما مطمئن باشید ما اینها را برای پدر رخسانه هم میگوییم که طرفدار نظام شاهنشاهی هستند. پدر بدانید رکسان که طرفدار هیچ نظام پدر غلطی رکسانجان نمیتوانید خیلی وقت بکنید. رفتار نظام شاهنشاهی نیستن. ببین بعد میگی مطمئن اتاق اشتباه باشید اومدی. اون یکی رکسان مطمئن بود تو اون باشید یکی شما اتاق. خواهید همه مرد. رو اشتباهی شما گفتی. خواهید مرد و موریانه بدن شما را خواهد درید. اما به حق جمهوری عزیز مقدس اسلامی تا ظهور مهدی و امام زمان باقی خواهد ماند به تکبیر. زعامت و رهبر. عاطف خب خوبی بود امروز. این مشکل از حاطف صالحیه. من الان بچه ها نه گفتن یه اسمشو. سری ایراد توی این درود خدمت همتون. یه سری ایراد توی خاکمون هست. این خاکمون یه ذره باید بعد از فردای آزادی یه ذره تغییرات توش بدیم به کمک اسرائیل ما اتفاقا بابا تو از اینا زیاد حساسیت داریم نگیم. با سال آره جان کم نیستن. حمله میگه فاشیست ما رو های موریانه میخوره. اگه ما رو موریانه سلطانیسم میخوره شما رو کرم چی میخوره؟ اصلا مایکش هم نیبست برای شعر بذارم اسلامی خواهم گنجی. به ولی انداختینش جنبش پایین میگو ها. من دخالتی آقای نکردم الان نه داری فخرآور بیرون لایو میگو یه نی. میدی؟ ایرانی درود خواهرم از نه الان ادب به تو آقای زنگ میزنم. فخرآور. میگفت یه ایرانی رفته بود دبی، بعد بلد نبود عربی صحبت کنه، هی میگفت الکباب بخوام، الدوق بخوام، البرنج بخوام. یارو گارسونم همه چی براش می آورد. گفت ببین من چه عربیم خوب شده. گفت خاک بر سرت، الگوزم نمی آوردن اگه من ایرانی نبودم. همونه. خب بچه ها اتاق میخواین چیکار کنین؟ اتاق میخواین همین آقای فخرام من شما تماس داشتین من فکر نشان کنم بهم بدین. ببندین دوباره باز آم بکنیم که آره آره چیز منم صد فکر نشه، کنم درصد ببن فقط من که آره این سیو بشه، این اتاق بمونه مستقل. بعد آها اوکی. و همین الان دوباره دوستان برگردین فوری بیاین بالا که من یه مقدار با این سلطنت طلبا سر ماجرای داریوش کار دارم. چه پس من اندو حمله بزنم. وحشیانه ای دارن میکنن. و من تعجب میکنم از مادر نمیدونم نیکا این شاکر مادری کی؟ نیکا شاکرمی. اون با ولش کن بابا. بابا اون اون سلطنت طلب دیوونه. یاسمین هم امروز عکس العمل نشون داد. یه ویدیو از فرخزاد گذاشت که داریوشو خوش بکوبه. بالشه. این حالا یادش ویدیوهای رفته فرخزاد و پارسال. علیه شازده رضا بذاریم بالا که ببینن که رضا دیبا فرخزاد پارسال مگه همین داریوشو رضا بغل صده نکرده بود؟ است. کلی قربون صدقش رفت. به تو همین نظر موومنت با هم طرف دیگه قربون صدقه بودن تو همین محصا. بریم تو اتاق بعد که ریکوردم بشه میمونه. ببندیم پس اینجا رو دیگه صدف آره ببندیم. بریم چی اون ور که به اون اتاق. چی میخواستم بگم؟ آها